کمبود این سه تا ویتامین باعث عصبانیت، بیخوابی و افسردگی میشه. دوستان عزیزم سلام. بخشی هستم محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی. امروز قراره درباره موضوع صحبت کنم که میتونه زندگیمون رو زیر رو کنه. چرا گاهی بدون دلیل عصبانی، بیخواب و یا افسرده میشیم؟ شاید تا الان هزار تا دلیل براش پیدا کردیم. کار زیاد، مشکلات خانوادگی، شرایط سخت جامعه و دلایل دیگه. اما کمتر کسی به یه دلیل خیلی ساده و عمیق فکر کرده. کمبود ویتامین ها. بله، گاهی کمبود کوچیک میتونه یه جرقه بزرگ باشه توی وجود ما. و ما امروز میخواییم با هم بریم سراغ سه تا ویتامینی که نبودنشون مشکل ساز میشه. اما اگه بهشون توجه بکنیم میتونیم آرامش و شادی و خواب عمیق رو دوباره تجربه کنیم. اگه دلت میخواد بدونید چطور میشه دوباره لبخند زد، حتما تا پایان ویدیو با من همراه باش. تصور کن یه خانومی که همیشه خندون بوده، حالا سر بچه ها داد میزنه. یه پدر آروم که هر روز عصبانی میشه و یه دوست خیلی مثبت که یه هویی پر از خشم و استراب شده. خیلی وقتا این تغییر خلق و خو ناشی از کمبود ویتامین B6 هست که در بدن مسئول تولید سروتونین یا همون هورمون شادیه. همچنین ملاتونین که هورمون خواب هستن به کمک ویتامین B6 ساخته میشه. عدم کمبود ویتامین B6 شامل عصبانیت های بیدلیل، زودرنجی، نوسانات خلقی و بیخوابی های شبانه و ضعف حافظه هستن. یک مطالعه در ژاپن روی 500 نفر فرد عصبانی انجام شده که نشون داد 78% اونها کمبود ویتامین B6 رو داشتن و بعد از مصرف مکمل و غذاهای غنی از ویتامین در عرض فقط 6 هفته 65%شون به آرامشی نسبی برگشتن. اما منابع عالی ویتامین B6 کدوم هستن؟ سیب زمینی، موز، تخم مرغ و ماهی سالمون. اما دقت کنید، حتما ویتامین B6 رو با غذا مصرف کنید چون جذبش با معده خالی خیلی کمتر میشه. ویتامین بعدی که کمبودش برای بدن ما مشکل ساز هست، ویتامین دی هست یا همون ویتامین خورشیدی. وقتی ویتامین دی پایین باشه، انگار خورشید خاموش شده. روح آدم افسرده میشه و بدنش ضعیف میشه. خواب شبانه هم از بین میره. چطوری؟ ویتامین دی برای تولید ملاتونین یا همون هورمون خواب تاثیر داره و ملاتونین کلید خواب با کیفیت شبانه هست. بدون خواب خوب مغزمون گیج میشه، اعصاب ضعیفه و آدمی که خودش هم نمیشناسه. علائم کمبود ویتامین دی کدوم هستن؟ بیخوابی های طولانی مدت، افسردگی های پستی، ضعف عضلانی و درد های پراکنده بدون دلیل. در دانشگاه هاروارد یه تحقیق انجام شد. نشون داد کسانی که سطح ویتامین دی خونشون بالاتر هست، 40% کمتر از بقیه دچار افسردگی میشن و این خیلی نکته مهمیه. دوستان، منابع ویتامین دی کدوم هستن؟ بهترین منبعش نور مستقیم آفتاب است. 10 دقیقه روی پوست بتابه بدون ضد آفتاب. ماهی سالدین، تخم مرغ و شیر غنی شده از ویتامین دی هم بسیار غنی هستند از ویتامین دی. اما سومین ویتامین که غذای مغز ویتامین B12 است. کمبود ویتامین B12 یعنی مغز گرسنه میشه. وقتی مغز گرسنه باشه یعنی حافظه ضعیف میشه، انرژی میره و امیدمون کم رنگتر میشه. انگیزه ای هم برای ادامه اموراتمون نداریم. نشانه کمبود ویتامین B12 کدوم هستن؟ شامل افسردگی، اضطراب شدید، ضعف حافظه و احساس سرگیجه و خستگی مزمن هستش. حالا چرا این اتفاق میفته؟ چون ویتامین B12 کمک میکنه نورون های مغز درست کار بکنن و پیام های عصبی به خوبی منتقل بشن و کمبود اون یعنی خاموش شدن چراغ‌های ذهن. این سری مواد غذایی هستن که منابع غنی و اصلی ویتامین B12 هستن، شامل گوشت قرمز، ماهی، لبنیات و تخم مرغ. اما نکته اصلی و عملی این که افراد بالای 50 سال باید حتما سالانه سطح ویتامین B12شون رو چک بکنن چون جذب ویتامین B12 در سن بالا خیلی کمتر میشه. خب دوستان، امروز فهمیدیم که فقط کمبود 3 تا ویتامین میتونه باعث بشه ما پرخاشگر بشیم، بیخواب بشیم و همچنین افسردگی سراغمون بیاد. اما کارمون اینجا تموم نمیشه.
در ویدئوی بعدی میخوام درباره 3 تا ماده حیاتی دیگه صحبت کنم باهاتون که کمبود اونها میتونه باعث ریزش شدید مصرف عضلانی و حتی پیری زودرس بشه. اما اگه دوست داری بدونی چطور میتونی جلوی این مشکلات رو بگیری، ویدئوی بعدی رو از دست ندید. لطفا اگه این ویدئو برات مفید بود، لایک بزن، سابسکرایب کن و نظراتت رو برام کامنت کن. بیشتر مواظب سلامتیتون باشید. خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.